با الف زبر با، با زبر بب، با زیر بیب، با پیش بوب، بب بیب بوب، با پا زبر بب، با زیر بیب، با پیش بوب، بب بیب بوب، با تا زبر بت، با زیر بیت، با پیش بوت، بت بیت بوت، با زبر بٹ، با زیر بیٹ، با پیش بوت، بٹ بیٹ بوٹ، با زبر بس، با زیر بیس، با پیش بوس، بس بیس بوس، با جیم زبر بج، با جیم زیر بیج، با جیم پیش بوج، بج بیج بوج، با چا زبر بچ، با چا زیر بیچ، با چا پیش بوچ، بچ بیچ بوچ، با ح زبر بح، با ح زیر بیح، با ح پیش بوح، بح بیح بوح، با خا زبر بخ، با خا زیر بیخ، با خا پیش بوخ، بخ بیخ بوخ، با دال زبر بد، با دال زیر بید، با دال پیش بود، بد بید بود، با دال زبر بد، با دال زیر بید، با دال پیش بود، بد بید بود، با زا زبر بز، با زا زیر بیز، با زا پیش بوز، بز بیز بوز، با ژا زبر بش، با ژا زیر بیش، با ژا پیش بوش، بش بیش بوش، با سین زبر بس، با سین زیر بیس، با سین پیش بوس، بس بیس بوس، با شین زبر بش، با شین زیر بیش، با شین پیش بوش، بش بیش بوش، با صاد زبر بس، با صاد زیر بیس، با صاد پیش بوس، بس بیس بوس، با زاد زبر بز، با زاد زیر بیز، با زاد پیش بوز، بز بیز بوز، با تا زبر بت، با تا زیر بیت، با تا پیش بوت، بت بیت بوت، با زا زبر بز، با زا زیر زید، با زا پی بود، بز بیز بوز، با عین زبر باع، با عین زیر بیع، با عین پیش بوع، باع بیع بوع، با غین زبر بغ، با غین زیر بیغ، با غین پیش بوغ، بغ بیغ بوغ، با فا زبر بف، با فا زیر بیف، با فا پیش بوف، بف بیف بوف، با قاف زبر بق، با قاف زیر بیق، با قاف پیش بوق، بق بیق بوق، با کاف زبر بک، با کاف زیر بیک، با کاف پیش بوک، بک بیک بوک، با گاف زبر بگ، با گاف زیر بیگ، با گاف پیش بوگ، بگ بیگ بوگ، با لام زبر بل، با لام زیر بیل، با لام پیش بول، بل بیل بل، با میم زبر بم، با میم زیر بیم، با میم پیش بوم، بم بیم بوم، با نون زبر بن، با نون زیر بین، با نون پیش بن، بن بین بن، با ہا زبر بہ، با ہا زیر بیہ، با ہا پیش بوہ، باہ بیہ بوہ.